چشم تو کرده ورم، چشمای شوهر تو گود افتاده زهرام. نمیخوام تو ازت غذای ساده زهرام. نرو تازه پا گرفتیم خونواده زهرام. تو بری بگو چه خاکی به سرم بریزم، چون به لب شدم دیگه گریه نکن عزیزم. چی میشه دوباره لبخند تو رو ببینم؟ تو بری فاطمه به خاک سیاه میشینم. زهرا سادات کار تو فتاده به کنیزات. زهرا سادات میری دست علی به همراه. زهرا سادات، زهرا سادات، زهرا سادات. میشه جارو نزنیم، من بمیرم که تو به خادمت رو نزنیم. میشه وقتی را میری تو خون زانو نزنیم. میمیرم اگه همین قدم تو سوسو نزنیم. حرف رفتن و نزن، هنوز خیلی جوونی. کاش به جای این دعا حمد شفا بخونی. نمیخوای رو تو به من کنی منو ببینی. تو رو جون بچه هات فاطمه کلمینی. زهرا سادات چه جوابی بدم به بابات. زهرا سادات چه کنم که نلرزه دستات. زهرا سادات.